در این ویدیو می‌خوایم روایتی متفاوت از مهمترین و تاثیرگذارترین واقعه تاریخی که بعد از حمله اعراب به ایران اتفاق افتاده رو بیان کنیم. اتفاقی که باعث جاری شدن جویبارهای خون شد، طوری که از سرهای مردان و زنان و کودکان ایرانی هرم‌های زیادی ساخته شد و حتی به روایت تاریخ به سگ‌ها و گربه‌ها هم رحم نکردند. در قرن 13 میلادی در قاره آسیا سه قدرت برتر وجود داشت. امپراتوری چین از شرقی ترین نقاط آسیا تا سرزمین‌های هندوستان به عنوان قدرت اقتصادی و نظامی شناخته می‌شد. هندوستان سرزمینی در جنوب آسیا و در کرانه اقیانوس هند به عنوان امپراتوری ثروتمند شناخته می‌شد و در فلات ایران قلمرو خوارزمشاهیان از شرق با هندوستان و از شمال شرقی با چین و صحرای مغولستان همسایه بود و از غرب تا منطقه آناتولی یعنی ترکیه فعلی ادامه داشت. اما در این اوضاع و احوال خونخوارترین و بزرگترین امپراتوری جهان تا اون زمان در صحرای مغولستان به رهبری شخصی به نام تموچین در حال شکلگیری بود. تموچین با مطیع کردن قبایل پراکنده مغول و تاتار در دشت‌های وسیع مغولستان در شمال چین امپراتوری مغول را بنا کرد، طوری که در مدت 160 سال باعث نابودی تمام این امپراتوری‌ها میشه و وسعت امپراتوری مغول از دریای ژاپن تا بخش‌های وسیع از سرزمین روسیه و اروپا رو شامل میشه. با این توضیحاتی که گفته شد، در این ویدیو می‌خوایم در مورد مقاومت جانانه مردم نیشابور در مقابل حمله مغول و چنگیزخان صحبت کنیم و ببینیم این شهر که نمادی از فرهنگ و علم و ثروت در دوران خودش بوده چطور تونست در مقابل حمله مغول ایستادگی کنه و چه اتفاقاتی در این شهر میفته. به دلیل اهمیت موضوع در این ویدیو از منابع تاریخی معتبری در مورد حمله مغول به نیشابور استفاده شده که مهمترین اونها شامل این کتاب‌ها هستند: کتاب جهانگشای جوینی، کتاب حمله مغول به ایران و کتاب جامع التواریخ. همونطور که گفته شد در قرن 13 میلادی سلسله خوارزمشاهیان بر فلات ایران حکومت می‌کردند و در سراسر این سرزمین تجارت و صنعت و کشاورزی بسیار رونق داشت، طوری که از سراسر دنیا از جمله چین و اروپا کاروان‌های تجاری زیادی وارد سرزمین‌های ایران می‌شدند. در این زمان سلطان محمد خوارزمشاه حاکم فلات ایران بود و پایتخت اون در سرزمین سمرقند قرار داشت. تموچین یا چنگیزخان بعد از فتح چین و بخشی از آسیای میانه با خوارزمشاهیان همسایه شد. چنگیزخان به دلیل بزرگ شدن وسعت امپراتوری مغول و نیازهای صنعتی و اقتصادی که به وجود اومده بود، به دنبال باز کردن راه بازرگانی بین قلمرو مغول با خوارزمشاهیان بود. به همین خاطر نسبت به سلطان محمد خوارزمشاه در طی نامه‌هایی با ادب و احترام برخورد می‌کرد. اما سلطان محمد خوارزمشاه به دلیل نفوذ اطرافیانش به خصوص مادرش ترکان خاتون با سیاست‌های خصمانه خودش باعث خشم چنگیزخان و در نهایت حمله مغول‌ها به فلات ایران شد. حمله مغول به ایران زمانی اتفاق افتاد که 450 بازرگان مغولی که بیشتر اصالتاً ایرانی بودند در شهر اترار به دستور سلطان محمد خوارزمشاه به طرز فجیعی کشته شدند. این کار سلطان محمد خوارزمشاه باعث شد تا چنگیزخان برای اولین بار در پاییز سال 598 خورشیدی برابر با سال 1219 میلادی با لشکر خودش به سمت سمرقند حرکت کنه. سلطان محمد خوارزمشاه با اینکه لشکر بزرگتری از مغول‌ها داشت، نتونست در مقابل حمله چنگیزخان مقاومت کنه و ناگزیر فرار کرد. شکست سلطان محمد در برابر چنگیزخان باعث از بین رفتن سپاه خوارزمشاهی شد و به همین خاطر شهرها و ولایات منطقه ماوراءالنهر مجبور شدند به طور جداگونه
و خودشون با تعداد سربازان کمتری با مغول‌ها بجنگند. چنگیزخان که کینه سلطان محمد خوارزمشاه رو به دل داشت، به دلیل کشته شدن بازرگانان خودش برای دستگیری سلطان محمد خوارزمشاه بخشی از سپاه مغول رو به دنبال اون و برای تعقیب سلطان محمد میفرسته. سلطان محمد به بهانه تشکیل لشکری جدید و تازه نفس به سمت خراسان فرار میکنه، اما والیان و حاکمان شهرهای خراسان همراه با سلطان محمد نمیشن و سلطان محمد ناگزیر به سمت شهر نیشابور حرکت میکنه. طبق کتاب‌های تاریخی سلطان محمد خوارزمشاه در تاریخ 5 اردیبهشت ماه سال 599 خورشیدی وارد نیشابور میشه، اما به خاطر اینکه لشکر مغول در تعقیب سلطان محمد بود و فرصت لازم برای تشکیل سپاهی که بتونه لشکر بیرحم مغول رو شکست بده وجود نداشت، حتی یک روز هم در نیشابور توقف نمیکنه و به سمت بغداد حرکت میکنه. لشکر مغول شهر به شهر و روستا به روستا در تعقیب سلطان محمد خوارزمشاه حرکت میکرد و در طی این تعقیب و گریز مردم شهرها و روستاهای سر راهش رو به طرز وحشیانه قتل عام میکرد. مغول‌ها بعد از کشتار مردم شهرها تعدادی از مردان رو به اسارت میگرفتند تا در محاصره شهرهای بزرگ از اونها به عنوان سپر انسانی استفاده کنند. مغول‌ها اونچنان وحشتی در بین مردم انداخته بودند که هیچ کسی جرأت فرار و حتی مقاومت در برابر مغول رو نداشت. شهر نیشابور با ورود سلطان محمد خوارزمشاه در معرض وحشیانه ترین حمله در طول تاریخ خودش قرار گرفته بود. در کتب تاریخی نیشابور رو به خاطر عظمت و شکوهش به عنوان درخشان ترین ستاره خراسان نام بردند و گفته شده رونق زندگی در نیشابور چنان بود که جمعیت نیشابور بیش از 1,500,000 نفر برآورد شده بود. کتاب تاریخ جهانگشای جوینی راجع به جایگاه شهر نیشابور قبل از حمله مغول مدعی شده که اگر بر روی زمین بهشتی وجود داشته باشه اون شهر نیشابور هست. در 2 خرداد سال 599 خورشیدی بخشی از سپاه مغول برای تعقیب سلطان محمد خوارزمشاه به 3 فرسنگی دروازه‌های شهر نیشابور رسیدند. در درگیری که بین مغول‌ها و باقی مونده سپاه خوارزمشاهی در نزدیکی نیشابور اتفاق افتاد، مغول‌ها پیروز شدند و بعد از اینکه در مورد سلطان محمد خوارزمشاه اطلاعات لازم رو به دست آوردند، کسانی که اسیر کرده بودند رو گردن میزنند و از حاکم شهر که شخصی به نام مجیرالملک بود خواستند که شهر رو تسلیم مغول‌ها بکنه. اما مجیرالملک که بسیار حاکم دانایی بود، برای جلوگیری از جنگ و خونریزی با سیاستی که داشت اصطلاحاً مغول‌ها رو به دنبال نخودسیا فرستاد و به اونها گفت که من قبل از به قدرت رسیدن سلطان محمد خوارزمشاه حاکم نیشابور بودم و الان هم مرد پیر هستم و اهل قلم. شما به تعقیب سلطان محمد برید و اگر سلطان محمد رو شکست دادین این ملک مال شماست و من هم بنده شما، و با مغول‌ها توافق کرد که آذوقه مورد نیازشون رو تامین بکنه. مغول‌ها که محو عظمت و شکوه نیشابور شده بودند جرأت حمله به نیشابور رو نداشتند، پس به ناچار برای تعقیب سلطان محمد به راه افتادن و رفتن. حدود 2 هفته بعد دوباره بخش دیگه از لشکر مغول به نیشابور میرسه. گروه دوم لشکر مغول هم که تا اون زمان در سرزمین‌های خوارزمشاهیان شهری به عظمت و بزرگی نیشابور ندیده بودند و از طرف دیگه به خاطر کوچیک بودن سپاه مغول جرأت حمله به نیشابور رو نداشتند. به همین دلیل بعد از تأمین آذوقه مورد نیازشون به تعقیب سلطان محمد حرکت کردند. اما قبل از حرکت مغول‌ها دستور دادند تا هرچه زودتر حصارهای اطراف شهر نیشابور تخریب بشه. با سیاستی که مجیرالملک حاکم نیشابور به کار برد، خطر جنگ از سر نیشابور برداشته شد و تا مدتی خبری از مغول‌ها نبود، تا اینکه خبرهایی در مورد پیروزی ایرانی‌ها در برابر مغول‌ها به گوش مردم نیشابور رسید و شایعات شدت گرفت و باعث شورش مردم نیشابور و بخش‌های دیگری از خراسان میشه. در همین زمان مردم شهر طوس به پیروی از شورش مردم نیشابور به رهبری شخصی به نام سراج الدین دست به شورش زدند
و شهرهای مختلف خراسان هم پیرو شورش‌های شهرهای طوس و نیشابور علیه مغول‌ها شورش می‌کنند. به دنبال این شورش‌ها تعدادی از سربازان مغول به همراه حاکمان دست نشانده مغول توسط شورشی‌ها کشته میشن و این خبر به فرمانده لشکر مغول که در خراسان بود رسید. لشکر مغول در مدت کوتاهی تونست شورش شهرهای طوس و بقیه مناطق خراسان رو سرکوب بکنه. سپاه 10,000 نفری مغول به فرماندهی داماد چنگیزخان برای سرکوب مردم نیشابور آماده شد و به سمت نیشابور حرکت کرد و در اواسط ماه رمضان به نیشابور میرسه و در اطراف شهر خیمه میزنه. در ابتدا داماد چنگیزخان مغول از نیشابوری ها خواست تا تسلیم بشن، اما حاکم و مردم نیشابور که از کشتار مردم خراسان توسط مغول ها باخبر شده بودند حاضر به تسلیم نشدند و از مرد و زن و کودک و پیر و جوان با شجاعتی وصف نشدنی و با جسارتی کامل برای دفاع از میهن و ناموس خودشون آماده نبرد شدند. داماد چنگیزخان با خیال اینکه ایرانی‌ها مثل سایر مناطق توان مقابله با لشکر مغول رو ندارند، دستور حمله به نیشابور رو صادر میکنه. در ابتدا مغول‌ها با منجنیق‌ها شهر رو سنگبارون کردند و می‌خواستند دیوارهای شهر رو نابود بکنند، اما شجاعت و فداکاری مردم نیشابور مانع ورود مغول‌ها به شهر شد. بر اساس اونچه که در کتب تاریخی گفته شده این جنگ 3 شبانه‌روز طول کشید و مغول‌ها شکست سختی خوردند، طوری که بسیاری از سربازان مغول کشته شدند و یا اسیر شدند و جنازه مغول‌های کشته شده در خندق‌ها و کنار دیوارهای شهر افتاده بود. مغول‌ها که انتظار مقاومت ایرانی‌ها رو نداشتند به ناچار عقب نشینی کردند و از شهر دور شدند. در هنگام عقب نشینی مغول‌ها 2 نفر از ایرانی‌ها که اسیر مغول‌ها شده بودند تونستن فرار کنند و به نیشابور برگردند. این 2 نفر خبر بسیار مهمی با خودشون برای مردم نیشابور برده بودند و اون خبر کشته شدن فرمانده لشکر مغول یعنی داماد چنگیزخان مغول به دست یک سرباز ایرانی بود که با تیر و کمان تونسته بود اونو از پای در بیاره. مردم نیشابور از این پیروزی خیلی خوشحال شدند، چون تا اون زمان هیچ کسی نتونسته بود لشکر مغول رو شکست بده و این اولین پیروزی ایرانی‌ها در مقابل لشکر بزرگ مغول‌ها بود. از طرفی مجیرالملک حاکم نیشابور که آدم دانایی بود میدونست که کشته شدن داماد چنگیزخان مغول چه عواقبی داره، پس دستور داد تا مردم شهر دیوارهای شهر رو ترمیم کنن و آماده باشن. مغول‌ها بعد از شکست در مقابل ایرانی‌ها به 2 قسمت تقسیم شدند. یک قسمت به سمت سبزوار حرکت کرد و قسمت دیگه‌ای از لشکر مغول برای سرکوب دوباره شورش مردم طوس به سمت طوس فرستاده شد. مردم سبزوار و دهکده‌های اطراف اون علیه مغول‌ها بسیج شدند و 3 شبانه روز مردانه جنگیدند. مغول‌ها بعد از جنگی سخت به خاطر ضعف دیوارهای شهر سبزوار تونستن وارد شهر بشن و به تلافی شکست نیشابور همه مردم سبزوار رو از دم تیغ گذروندند. کشتار چنان وحشتناک بود که مورخان نوشتن در سبزوار بیش از 70,000 نفر به قتل رسیدند و گردن زده شدند. در تمامی خیابان‌ها و محله‌ها اجساد کشته شدگان روی هم تلمبار شده بود. وقتی که در سبزوار و طوس بین مغول‌ها و ایرانی‌ها جنگ بود، به خاطر کمبود آذوقه و نرسیدن کمک از طرف شهرهای اطراف در نیشابور قحطی و گرسنگی اتفاق افتاد، طوری که در طول تاریخ 100 سال گذشته نیشابور بی سابقه بود. از یک طرف کمبود گندم و گرون شدن قیمت گندم و فشارهای روحی و جسمی و از طرف دیگه ممنوع بودن خروج از شهر به خاطر حمله‌های موقت مغول‌ها باعث فقر و فلاکت جمعیت زیادی از مردم نیشابور شده بود و خیلی از مردم از فرط گرسنگی جون خودشون رو از دست دادن. اما با این وجود مردم نیشابور هرگز خودشون رو به دشمن تسلیم نکردند. مغول‌ها که تسخیر نیشابور رو به خاطر مقاومت جانانه مردم نیشابور ساده نمی‌دیدند، با ارسال نامه‌ای از شخص تموچین یا چنگیزخان تقاضای کمک و فرستادن نیروی کمکی کردند.
چنگیزخان که از خبر کشته شدن دامادش و شکست سخت لشکر مغول خشمگین شده بود، در جواب نامه گفت چون مردم نیشابور توقاچار یعنی دامادش رو کشتن، هیچ کسی نباید زنده بمونه و شهر باید خراب بشه و در محل اون جو کاشته بشه. به همین منظور دستور داد تا زبده ترین جنگجویان مغول در قالب لشکری بزرگ به سمت نیشابور حرکت کنند. لشکر 50,000 نفری و تازه نفس مغول به فرماندهی پسر کوچیک چنگیزخان به نام تولی خان به همراه 200 منجنیق در بهار سال 600 خورشیدی برابر با سال 1221 میلادی به نیشابور رسیدند و دوباره نیشابور رو محاصره کردند. دیوارهای شهر نیشابور قبل از رسیدن مغول‌ها تعمیر شده بود و خیلی مستحکم بود و به نظر می رسید که تخریب مناره‌ها و دیوارهای شهر امکان پذیر نیست و تمام دروازه‌های شهر بر روی مغول‌ها بسته شده بود و از هر دروازه بیش از 12,000 سرباز کماندار مراقبت می‌کرد. سربازان خسته و گرسنه ایرانی با نصب 3,000 منجنیق کوچیک در بالای دیوارهای شهر نیشابور و 300 منجنیق بزرگ برای پرتاب سنگ و آتش آماده دفاع از آب و خاک و ناموسشون بودند. ایرانی‌ها می‌دونستند که این جنگی متفاوت خواهد بود. پس باید تا آخرین نفس مقاومت می‌کردند. اما با این وجود برخی افراد که عمدتاً بازرگان بودند ترسیدند و قاضی بزرگ شهر شخصی به نام رکنالدین علی ابن ابراهیم محمد رو پیش تولی خان پسر چنگیزخان می‌فرستند و از تولی خان خواستند که نیشابوری ها رو امان بده. اما پسر چنگیزخان مغول که به خاطر انتقام کشته شدن دامادش به نیشابور اومده بود، درخواست قاضی شهر رو رد میکنه و دستور میده تا گردن اونو بزنن. صبح روز چهارشنبه 25 فروردین سال 600 خورشیدی مطابق با 14 آوریل 1221 میلادی منجنیق‌ها دیوارهای شهر نیشابور رو هدف قرار دادند و بدین ترتیب حمله مغول به شهر نیشابور آغاز میشه. ایرانی‌ها با شجاعت و دلیری زیادی می جنگیدند. منجنیق‌ها از هر دو طرف یک لحظه هم متوقف نمیشد. مغول‌ها با تلاش زیاد قصد تخریب دیوارهای شهر رو داشتند و یا می‌خواستند با بالا رفتن از دیوارها وارد شهر بشن. اما ایرانی‌ها جان بر کف گرفته بودند و جانانه می‌جنگیدند، طوری که در خندق‌ها پر از اجساد مغول شده بود. جنگ بر روی دیوارهای شهر 8 شبانه روز طول کشید و از هر دو طرف بسیاری کشته شدند. مدافعان شهر به شدت خسته و ضعیف شده بودند، اما همچنان تا آخرین نفس با مغول‌ها می‌جنگیدند. پسر چنگیزخان که انتظار چنین مقاومتی از طرف ایرانی‌ها رو نداشت، دستور حمله همه جانبه رو داد و در نهایت مغول‌ها با جنگی سخت و خونین تونستند بخشی از دیوارهای شهر و برج‌های اون رو تصرف کنند و به این ترتیب بعد از چند روز مقاومت جانانه دروازه‌های شهر باز شد و لشکر مغول وارد شهر شد. با ورود مغول‌ها به شهر کشتار بزرگی توسط مغول‌ها شروع شد و مقاومت و ایستادگی مدافعان شهر با شکست مواجه شد. جنگ در کوچه پس کوچه های نیشابور با دفاع جانانه مردم هنوز ادامه داشت و هر کسی با هر وسیله‌ای که دم دستش بود با مغول‌ها می جنگید و تسلیم نمی شد. مردم نیشابور از دست مغول‌ها هیچ راه فراری نداشتند. مردها برای دفاع از خانواده‌هاشون در کوچه‌ها با مغول‌ها می جنگیدند و بعضی از زنها بچه‌هاشون رو در تنورهای پخت نون مخفی می کردند. مغول‌ها با ورود به خونه‌ها به زنها تجاوز می‌کردند و بعد اونها رو می‌کشتند و هر بچه‌ای رو پیدا می‌کردند زنده نمی‌ذاشتند. جنگ تا غروب آفتاب ادامه داشت، طوری که از تمامی کوچه پس کوچه‌های شهر خون موج می‌زد. اما با این وجود مردم باز هم تسلیم نمی‌شدند. مغول‌ها حاکم شهر یعنی مجیرالملک رو دستگیر کردند و به دستور پسر چنگیزخان گردن زدند. تولی خان پسر چنگیزخان بعد از ورود به شهر دستور داد تا مردها، زنها، کودکان و پیرهای نیشابور که زنده موندن رو یک به یک گردن بزنند. مغول‌ها به خاطر انتقام از ایرانی‌ها دست به قتل عام فجیعی زدند و به فرمان چنگیزخان شهر با خاک یکسان شد.
تا دیگه نام و نشانی از نیشابور باقی نمونه. مغول‌ها گربه‌ها و سگ‌ها و هیچ موجود زنده‌ای را امان ندادند و همه را قتل عام کردند. بر اساس کتاب‌های تاریخی مغول‌ها برای شمارش کشته شده‌ها از سرهای اونها مناره‌ها ساختند، طوری که 12 روز شمارش سرهای کشته شده‌ها طول کشید و تعداد کشته شده‌ها رو 1,450,000 نفر اعلام کردند. مغول‌ها بعد از قتل عام مردم شهر نیشابور رو تخریب کردند و با خاک یکسان شد و روی اون کشاورزی کردند تا هیچ اثری از نیشابور باقی نمونه. تسخیر نیشابور توسط مغول‌ها باعث افزایش روحیه لشکر مغول شد و آغازگر حمله به مناطق دیگر ایران شد، طوری که بعدها با حمله مغول به بغداد خلافت عباسیان بعد از قرنها از بین رفت. از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید از شما تشکر میکنیم. امیدواریم که از این فیلم خوشتون اومده باشه و برای حمایت از این کانال ما رو سابسکرایب و لایک کنید. حتما برای ما کامنت بنویسید.